درباره نماز قضا کوتاه حقیقت جواب میدادین که درباره نمازهای قضا بعد پیشین خوندن درست است یا که بعد عصر یا که بعد در کدام بعد وقت؟ عصر بعد پیشین تا عصر خوانید، بعد آفتاب برآمدن تا وقت قیام، یعنی از آن پیشین یک 3 دقیقه پیش آفتاب از حرکت باز می ایستد. از آفتاب می ایستد، از حرکت می ایستد، همون قیام میگن. قام یقوم قیاما یعنی آفتاب ایستاد. بعد 2.5-3 دقیقه آفتاب زوال میکند، یعنی گشته به حرکت می درآید، چون که آفتاب رفته باید شیند در مغرب. وقتی که به حرکت که در آمد پیشین میشد، وقتی که ایستاد وقتی قیام میشد 2.5-3 دقیقه نماز خواندن منع است. یعنی بعد آفتاب سحری بر آمد، قدیه نیزه در چشم وقتی که به مشرق نظر کردید از زمین به قدیه نیزه در نظر بیننده کنده شده است، شما میتونید نماز خوانید تا زمان قیام. عبدالغنی ابن قدامه مقدسی را نقل میکنن که هر سحر در همین وقت 300 رکعت نماز میخوندند. یعنی البته نماز اونا قضایی نه، لیکن نافلتن، یعنی اضافگی، زیادتی. و این چونین بعد نماز پیشین تا عصر مرحمت چقدر که میخواهید خوانید، لیکن بعد عصر از عمومی نمازها تا نماز شام خودداری کنید. بعد شام تا خفتن میتونید چقدر که خواهید خوانید، بعد خفتن تا بامداد این چونین.